من هفته 5 مراجعه کردم. مشکلم سنگ صفرا بوده، کبدم هم گرید 2 بود. بعد از رژیم 15 روزه و روز درمونم ورزش کردم، کبدم الان امروز که 27 6، بعد چند روز پیش رفتم سونو، کبدم شده 1، سنگ صفرام هم 20 میلی بوده شده 8 بزرگترینش. خیلی راضیم. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و تفکر و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد سنگ کیسه صفرا رو علتشو بگم و درمان ساده اون در خونه با روش‌های مجرب. در این ویدیو شما از درمان شده های ما هم طبق روال ویدیوهای دیگه میتونید ببینید، هم صوتشون هست هم تصاویری که از درمان اینها برای شما خواهیم گذاشت. با من همراه باشید، ویدیو بسیار جالبی خواهیم داشت. کبد اخلاط متعددی رو میسازه. یکی از اون اخلاطی که میسازه صفرا هست. صفرا برای هضم و تجزیه چربی ها بسیار ضروری هست و اون رو وارد کیسه میکنه به نام کیسه صفرا، ذخیره میشه، آرام آرام تخلیه میشه داخل روده کوچک برای تجزیه چربی ها. خب تجزیه چربی ها که اتفاق بیفته چه حسنی داره؟ حسنش اینه که مواد مغذی که درون چربی ها هست، مثل بعضی از ویتامین های محلول در چربی، ویتامین ای، ویتامین آ، ویتامین امگا 3، K1، K2، D، همه اینها در واقع ویتامین های محلول در چربی هستند. بنابراین این آزادسازی میشه و جذب بدن میشه. بنابراین صفرا نقش مهمی داره. البته نقش کمک به دفع مواد از طریق روده ها هم داره، یعنی کمک میکنه به تسهیل حرکات روده‌ای. اگر این صفرا در کیسه صفرا تبلور پیدا بکنه بهش میگن سنگ کیسه صفرا و اون سنگی که مد نظر شما هست اون نیست. وقتی میگن سنگ فکر نکنید که یک سنگی هست، نه، تبلور در واقع این ترشحات صفراوی هست که از نمک‌های صفراوی، کلسترول و یک سری ترشحاتی در واقع تشکیل میشه. علت تشکیل سنگ کیسه صفرا چی هست؟ مهمترینش عزیزان یبوسته. کسانی که یبوست دارن باعث ایجاد یک ترافیکی میشن در روده و باعث یک بازجذبی میشه و دوباره انگار اون صفرایی که از طریق کیسه صفرا وارد روده شده دوباره بازجذب میشه و یک غلظتی ایجاد میکنه، یک تبلور بیشتر ایجاد میکنه. علت دوم مصرف گوشت زیاد هست. علت سوم غلظت پیدا کردن مایعات بدن هست. چطوری غلظت پیدا میکنه بدن؟ زمانی که آب کم میخورید، مایعات کم میخورید یا عرق زیاد میکنید. کسانی که دائم عرق میکنن یا کسانی که خیلی چای میخورن، چرا که چای که میخورید آب بدن کم میشه. دیدین دیگه وقتی چای میخورین به ازای مصرف 1 لیوان چای 2 لیوان خروجی دارین حدوداً، چون چای در واقع ادرارآور هست و آب بدن هم کم میکنه. علت بعدی سنگ صفرا عصبی شدن هست، چون عصبی شدن هم باعث ترشح بیش از حد صفرا میشه و کسانی که میوه کم میخورن و سبزیجات کم مصرف میکنن اینا میتونه کمک بکنه به ایجاد سنگ کیسه صفرا. علت بعدی سنگ کیسه صفرا عزیزان که من به تجربه بهش رسیدم، بیمارانی داشتم که میومدن سنگ کیسه صفرا داشتن، جوون بودن و دختری بود جوون بود و چند دوره رژیم های لاغری گرفته بود. رژیم های غیر اصولی لاغری هم میتونه باعث تبلور و ایجاد سنگ کیسه صفرا بشه و یکی از علتهای ریزی که حالا بخوایم بپردازیم به مسائل ریز، یکی از علتها مصرف زیاد قند و شکر سفید هست. زمانی که کربوهیدرات زیاد مصرف میکنید و کلسترول بالا میره و قند و شکر هم میخورید، اینها باعث میشه که سنگ کیسه صفرا در بدن ایجاد بشه. متشکرم از همراهی شما. کامنت های شما عزیزان باعث میشه که این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده یوتیوب و افراد بیشتری از این روش های ساده استفاده بکنن و تن به جراحی ندن. سنگ کیسه صفرا هم خیلی راحت قابل درمان هست، مثل سایر درمان هایی که خدمت شما گفتم. کامنت ها رو ببینید تا باور کنید میشه با این روش های ساده
درمان شد. بنابراین ممنون میشم کامنت بدید، به زبان انگلیسی بهتر هست کامنت بدید و بگید از کدوم شهر هستید. حالا بریم سراغ درمان. آیا درمان دارد یا نه؟ بله. ببینید سنگ کیسه صفرا عزیزان یه دوره درمانی داره و بنده داشتم از 3 هفته درمان سنگ کیسه صفرا داشتم، بعضی وقتم تا 3 ماه طول کشیده. اگر این دستورات رو رعایت بکنید به لطف خدا درمان میشید. این دستوراتی که هیچ عارضه‌ای نداره، اکثرا غذایی هست و بسیار هم ساده و در دسترس و ارزان هست. حالا چی کار بکنیم؟ پس دوره درمان شد 3 هفته تا 3 ماه. در طول دوره درمان بهترین حالت اینه که رژیم غذایی فرد 2 وعده غذای گیاهی باشه، خام باشه غذاش، و تو سایت یک رژیم گذاشتیم به نام رژیم خامگیاهخواری. میتونید از اون دستورالعمل‌ها اجرا بکنید و 1 وعده هم غذای پخته بخورید، غذای پخته گیاهی، غذایی که ترشح صفرا رو زیاد نکنه، غذایی مثل آش جو که داخلش سبزیجاتی بریزید. یک دستوری هم میدم خدمت شما، اینم داخل این آش و سوپ جوتون بریزید. این ترکیب سنگ شکن هست عزیزان و جالب بدونید من از ترکیب روغن زیتون و زردچوبه برای شکستن سنگ های صفراوی استفاده میکنم. به توصیه استادم این رو انجام دادم، خیلی خوب بود و شما هر روز به مدت 2 هفته این رژیم رو انجام بدید. بخش زیادی از درمانتون در همین 2 هفته اتفاق میفته، 2-3 هفته، ولی باید حوصله بکنین و غذاهای گیاهی رو ادامه بدید و گوشت و چربی و اینا رو بخواید استفاده بکنید ترشحات صفراوی زیاد میشه و اجازه نمیده که صفرا رقیق بشه و اون تبلوری که ایجاد شده از آن باز بشه. در این آش جو 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون، 1 قاشق چایخوری زردچوبه میریزید و هر روز میل میکنید. این ترکیب سنگ شکن هست. در طی دوره درمانتون عزیزان سعی بکنید روزی 1 پیش دستی جعفری تازه استفاده بکنید، روزی 2 لیوان سرکه انگبین استفاده بکنید. سرکه خانگی سیب باشه بهتره. 1 قاشق غذاخوری عرق نعنا، 2 قاشق عسل، 1 قاشق در 1 لیوان آب حل میکنید. این ترکیب رو هر روز 2 لیوان میل میکنید. اگر دوست داشتین یه مقداری هم زعفران هم میتونید بهش اضافه بکنید که هم رقیق کننده هست و هم طبع سرد سرکه رو هم کاهش میده. مورد بعد عزیزان، در طول دوره درمانتون حتما بایستی یبوست نداشته باشید و از آب انار استفاده بکنید، آب خیار، و اگه در فصل بودید هلو و شلیل اینها هم بود و بیشتر استفاده بفرمایید. ما از همین روش‌های ساده استفاده کردیم و سنگ کیسه صفرا درمان شده. ملیحه هادی هستم. من برای سنگ صفرا مراجعه کردم که تاریخ اول مراجعه‌ام 2/9 بود. من کیسه صفرام خیلی پر بود که توی سونوگرافی سنگا دیده نمی‌شد، نمی‌تونستم سنگا رو تشخیص بدم. با 1 هفته رژیم شربت عسل، بعد از 1 هفته رژیم خامگیاهخواری به همراه برنامه 5 شب آب سیب از 3 لیوان شروع کردم تا 5 لیوان. بعد از این برنامه 2 روز هنگام دم رسوبات و سنگریزه های صفرا رو مشاهده کردم. بعد با اجرای این برنامه دور شکمم هم کم شد، لاغرتر شدم. این منو خیلی خوشحال کرد. گفته نمونه بعد از یه مدتی سنگ کیسه صفرا یه مقداری ممکنه حجمش بیشتر بشه، یعنی میرن سونوگرافی میگن که حجمش بزرگتر شده. نگران نباشید، از تو پوک شده و باز شده، اون تراکم غلظت صفرا باز شده و اتفاقا خبر خوبی هست چون بعدش میشکنه و تیکه تیکه میشه. تبلور صفرا عزیزان مثل زمانی که شما شکر داخل آب میریزید، 1 قاشق داخل لیوان میریزید، قاشق دوم، قاشق سوم، قاشق پنجم، میبینید یواش یواش داخل لیوان آب شما تبلورهای شکر ایجاد میشه. چرا؟ چون غلظت شکر در آب زیاد شد. یه چیزی شبیه این هست وقتی میگیم سنگ کیسه صفرا. بنابراین ما حتما بایستی مایعات در این رژیم بیشتر مصرف بکنیم که رقیق سازی بکنیم سنگ کیسه صفرای خودمون رو و برای دفع آماده بکنیم. این دستورالعمل هم که خدمت شما میخوام بگم، این هم دستورالعملی هستش که مجرب هست، تجربه شده هست و هیچ ضرری نداره و میتونید تست بکنید، انجام بدید عزیزان. بعد از اینکه 3 هفته این برنامه غذایی رو انجام دادید، یعنی 3 هفته شما فرآورده‌های حیوانی از گوشتی، لبنی، تخم مرغ، کره، پنیر، لبنیات همه رو حذف باید بکنید. فقط باید گیاهخواری کنید عزیزان که زودتر نتیجه بگیرید. 5 شب به جای شام آب سیب مصرف بکنید.
آب سیب طبیعی خودتون بگیرید، تازه و طبیعی مصرف بکنید. شب ششم سر شب، یعنی ساعت حدود 6 و 7، یه قاشق نمک طبیعی، نمک ارگانیک که در ویدیو نمک گفتیم چه نمک هایی رو بخورید، نه نمک تصفیه شده به هیچ عنوان، نمک ارگانیک طبیعی، نمک های معدنی استفاده بکنید. این نمک رو یه قاشق چایخوری پر میزین در یک لیوان آب ولرم و حل میکنید، میل میکنید و خب خوشخورم ممکنه نباشه، اشکالی نداره، میل میکنید. ساعت حدود 6 و 7. ساعت 8 دوباره یک لیوان دیگر رو آب نمک درست میکنید، میل میکنید و ساعت 10 شب یک لیوان رو برمیدارید، نصفشو آب لیمو ترش تازه میریزید، نصفش هم روغن زیتون میریزید، روغن زیتون طبیعی بابو نه بیبو میریزید و این رو هم میل میکنید و این دستورالعمل رو عزیزان انجام بدید. بعدش شاهد چیزای جالبی خواهید بود. یعنی من مریض داشتم که میگم من دقیقاً حس کردم که دفع کردم سنگ صفرا رو و این دستور هم در واقع در پایان رژیمتون اگر اجرا بکنید، یعنی در هفته آخر این دستور رو انجام بدید. سنگ کیسه صفرا از آن بعض وقت چون افراد عصبی هستن، آرامش ندارن، ها ممکنه 2-3 ماه هم طول بکشه، ولی نگران نباشید. در طول این 2-3 ماه گیاهخواری، مصرف سرکه انگبین، مصرف اون آش جوی که گفتم بهتون مصرف بکنید و دستورالعملی که در هفته سوم شما 2 هفته گیاهخواری کردید، هفته سوم شبها به جای شام آب سیب میخورید و بعدش دیگه چیزی نباید بخورید بجز همین آب نمک. ساعت 7، ساعت 8 و ساعت 10 روغن زیتون و آب لیمو رو آرام آرام میل میکنید و حتی ممکنه بعد وقت افراد مثلا حالت تهوع پیدا بکنن، اشکال نداره، حتی ممکنه بالا بیارن، اشکال نداره و خوبم هست، اتفاقا باعث پاکسازی و دفع اخلاط زائد هم میشه، نگران نباشین. با این روش عزیزان سنگ کیسه صفرای شما درمان خواهد شد، هم برای پیشگیری نکاتی رو گفتم، هم برای درمان. ممنون میشم که این ویدیو رو برای خانواده های خودتون به اشتراک بذارید و انجام بدید این دستورات رو. حتما کامنت بدید به ما و حتما به ما اعلام بکنید، ما را هم خوشحال کنید از درمان های خودتون. خدایا رو نگهدار.